اولین اتاقی که داشتم شکم مادرم بود. اولین غذایی که خوردم شیر مادرم. اولین تختی که روش خوابیدم پاهای مادرم. اولین آهنگی که شنیدم لالایی مادرم بود. اولین عطری که بو کردم بوی سر مادرم. اولین پناهم آغوش مادرم بود. اولین معلمم مادرم بود. اولین دکترم مادرم بود. اولین دوستم مادرم بود. اولین عشقم مادرم بود. اولین کسی که دستمو گرفت. اولین کسی که تو مشکلات کنارم بود. اولین کسی که من رو از خودش بیشتر دوست داشت مادرم بود. میگن اولین ها هیچ وقت فراموش نمیشن و مادر اولین و فراموش نشدنی ترین آدم زندگی همه ماست. اون وقت ارزش پرستیدن نداره مادر خدای منی، تو عشق من، تو همه زندگی و دار و ندار من. الهی مادر هیچ وقت احتیاج به ما پیدا نکنی و رو پا باشی و سلامت باشی.